یک غروبی در پاییز 1362 برای من روز بسیار تعیین کننده‌ای بود. و من اون موقع کار گرافیک می‌کردم، در دفتری کوچولی داشتم و نزدیک محل کار آراپیک بود. اون موقع آراپیک بغدادسریان تو دفتر گرافارم کار می‌کرد که متعلق به آقای زرینکلک بود. چون نزدیک بود ما هم خیلی وقت من به اونجا سر می‌زدم یا آراپیک بعد میومد، ما با هم پیاده راه می‌رفتیم و صحبت می‌کردیم. تو یکی از این جلساتی که اونجا بودیم گفتش که یک مجله‌ای درست شده به اسم فیلم که لوگوش هم آراپیک زده بود. گفت اینا خودشون هم حیرت کردن که چرا اینقدر تیراژ مجلهشون داره بالا میره و خریدار داره و اینا. اینه که آگهی واسه بکشن و آگهیاشون داره زیاد میشه. با آراپیک گفته بودن که بره براشون مثلا اون گرافیست کار کنه. من حوصله این کارا رو و فرضی رو ندارم، مثلا حوصله‌اش هم ندارم. تو میری این کارو بکن. گفتم آره. و اینکه پیاده با هم دیگه افتادیم از سر کریم خان که دفتر من بود، حافظ، تقاطع کریم خان حافظ، پیاده رفتیم تا مجله فیلم. غروب رسیدیم، چند نفری بودن، بعضیشون دیگه زنده نیستن و اون موقع مجله فیلم خیلی یه واحد کوچولی بود. همون موقع با هم صحبتی کردیم، با عباس یاری قرارمداری گذاشتیم، هم بودن مسئول باشن. فردا صبح رفتم اولین آگهی رو به عنوان نمونه زدم، شیلات بود، نیرلوحی، عکس آقای رشیدی رو، و اینا فهمیدن من میتونم براشون آگهی بزنم. اینه که موندم به کار کردن. رفتن من به مجله فیلم باعث شد که من بالاخره به آرزوی قدیمیم که طراحی صحنه و لباس و طراحی فیلم و تئاتر است در واقع به طور جدی بتونم وارد شم. یک روزنه‌ای بود برای اینکه من بتونم وارد یک مسیری بشم، راهی بشم که هم آرزوشو داشتم، هم بعداً تمام زندگی منو شکل داد. به این دلیل فکر می‌کنم واقعاً اون روزی که حالا تاریخش هم بعداً میتونم دقیق‌تر پیدا بکنم، در پاییز سال 62 مهمترین روز زندگی من بود. من هیچ وقت نمیتونم تصور بکنم که من کارمند جایی میتونستم بشم، اما همیشه شکل زندگی کردن من در ارتباط با این کارم هم هست. اینکه در شهرستان‌ها زندگی بکنم، به سر ببرم برای یک کار، یا تو تهران سفر کی برم یا نرم، خب اینا همه بستگی به این پروژه ها داره و معاشرین من رو هم افراد مربوط به همین حوزه تشکیل میدن. علایق من در همین حوزه است. در نتیجه من هیچ وقت برای تفریح مثلا به یک کشور خارجی هم نمیرم، میرم برای اینکه مثلا یه موزه هایی رو برم، نمایشگاهی رو برم، یه چیزایی رو ببینم. در واقع این حرفه و این نوع زندگی که دارم، هم من و هم همسرم، باعث شده که ما در یک دایره‌های خاصی که برامون خیلی خیلی لذت بخشه قرار بگیریم و خیلی هم لذت ببریم. در فیلم‌های رئالیستی من موفق‌تر هستم یا موفق میشم در فیلم‌های رئالیستی که به نظر بیاد زیاد جای کار نداره. در یه فیلم تاریخی از ابتدا معلومه که شما باید یک چیزی رو بسازین و به همین دلیل خیلی جلوه پیدا میکنن. فیلم‌های رئالیستی خیلی سخت‌ترن، فیلم‌های معاصر خیلی سخت‌ترن طراحیشون، برای اینکه شما خیلی انگار بهانه‌ای برای جلوه کردن حتی ندارین، ولی برای اینکه بتونین کمک بکنین به ایده اصلی فیلم کار دشوارتری رو دارین که در همین محدودیت‌ها بتونین به در واقع تقویت و بیان مؤثرتر ایده مرکزی فیلم و نگاه کارگردان کمک کنیم. مثلا حاصل همکاری من با خانم بنی اعتماد در فیلم نرگس فکر می‌کنم یکی از تجربه‌های موفق من هستش، به همین دلیل، به دلیل اینکه خب یه فیلم معاصره اما خیلی اون فضا تونسته بود در واقع کمک بکنه به پیشبرد حرف اصلی فیلم. خودم میدونم برای که تو فیلم‌ها اصلا این نبایستی بیرون بزنه، نباید کسی متوجه بشه. مشکل اصلی و خیلی جدی آزاردهنده در دوره‌ای که من شروع کردم کارم سال 62 به بعد تا سالیان سال این بی تجربگی من باعث می‌شد که خیلی اذیت بشم سر فیلم‌ها، به دلیل اینکه این حرفه اساساً حرفه شناخته شده‌ای در سینمای ایران نبود. قبل از انقلاب چند تا فیلم طراحی رو به عنوان یک
تخصص، یک حرفه که بایستی شرایطش فراهم بشه تا بتونه خاصیت خودش رو نشون بده تجربه کرده بودن. بعد از انقلاب توضیح مفصل، تلویزیون در واقع شاید شروع کننده بود با سربه‌داران و با هزار دستان که مسئله طراحی خود جدی‌تر شد و بعدم اومدن یک نیروهای تازه نفس جوونی مثل سجادی که اینها خب میدونستن که فیلمسازی در شکل حرفه‌ای و پیشرفته خودش صدا برداری سر صحنه داره، طراحی صحنه داره و غیره. خب این از این عناصر استفاده کردن، اما هنوز بدنه تولید با این هماهنگ نبود. در نتیجه اینا طراح رو به استخدام پروژه در می آوردن، اما دریغ می‌کردن از در اختیار گذاشتن اون چیزهایی که لازم داره این طراح برای اینکه بتونه از این توانایی خودش استفاده کنه. مثلا در طراحی لباس شما فکر کنین این دیگه خیلی احمقانه بود که باید محدود بشیم به لباس خود بازیگر و از لباسهای خود بازیگر مثلا چیزی رو یا فراهم بکنیم، یا اینکه از لباسهای دست دوم باید یه چیزی رو آماده کنیم، هزینه ها باید کم باشه، کار توی صحنه فراهم کردن اکسسوار و غیره خب برش بودجه‌ای در نظر گرفته نمیشه، وقت مناسب کافی براش در نظر گرفته نمیشه. من در بعضی از فیلم‌ها به شدت سر این فشاری که بهم میومد که بایستی به این نحوی جبرانم میکردم، حتی با استفاده از امکانات شخصی خودم و بیشتر از همه استرس این که زمان کافی ندارم برای این کار، خیلی خیلی اذیت میشدم و فکر کنم این تجربه رو خیلی از همکاران منم دارن. به تدریج که تجربه‌ام بیشتر شد متوجه شدم که من باید یک جوری مدیریت کنم رابطه بین کارگردان، تهیه کننده، مدیر تولید، تدارکات و همه رو، که همه کاسه پوزا نباید سر من بشکنه. من که برای خودم نمیخوام، کارگردان میخواد، منم به نظرم لازم میاد، تهیه کننده بایستی بودجه‌شو فراهم کنه، در اختیار مدیر تولید بذاره، مدیر تولید بایستی این رو در نظر بگیره و در اختیار تدارکاتش بذاره. میدونین این چرخه باید کامل بشه. میخوام بگم مناسبات تولید هنوز هم کم و بیش در مورد حرفه‌ای مثل حرفه طراحی خیلی درست تعریف نشده. مشکلات زیادی داریم، ولی همین این که به لحاظ زمان و هزینه پاسخگوی درسته در واقع خود حرفه نیستن، خیلی باعث شده که من در کنار لذتی که بردم از طراحی خیلی هم اذیت بشم و یک کار فرسایشی بشه. خب طبعا وقتی که ما داریم در اینجا کار میکنیم، چه فیلم معاصر باشه چه تاریخی، من بایستی با همین فرهنگ و با نمایش همین فرهنگ و با دونستن ریشه های همین فرهنگ کارم انجام بدم. به همین دلیل خیلی از حوزه هایی که من خیلی در موردش مطالعه میکنم، از اساطیر تا کل تاریخ ایران، به خصوص تاریخ معاصر و سنت ها و آیین ها و اینا، که جزء مواردیه که خیلی علاقه‌مندم. یعنی سال هاست که من خیلی کم کتاب شعر و قصه و رمان میخرم و میخونم، بیشتر در مورد این مباحث کتابای کتابخونم هست و علاقه‌مند هستم. فکر می‌کنم لازمه، ولی گاهی مواجه میشم که چقدر در این زمینه واقعا فقر وجود داره. مثلا در همون فیلم طلسم من اون زیرزمین رو خیلی جاشو ما ساختیم، هرچند که در یک فضای واقعی بود، اما درهایی باید می‌ساختیم برای که وصل بشه به اتاق آینه و غیره. یادمه که در چوبی رو که درست کرده بودم، یکی از مسئولین بنیاد مستضعفان که همکار شریک تهیه کننده بود یا اصلا تهیه کننده بود اومده بودن و متعجب شدن از این نقشی که پشت در بود، نقش ستاره 8 پر بود. گفتن این که چیزه، این که ستاره یهود. گفتن آقا اون دوتا مثلث تو همه و 6 پر این 8 پره و این اصلا یک مربعی است که 45 درجه چرخیده و این اصلا اشاره به عناصر اربعه داره و هر چی که بلد بودم توضیح دادم که این خلاصه رفتی به مثلث یهود نداره، که اون تازه فی نفسه تو خودش هیچ مشکلی نداره. اون رو هم ما در معماری خودمون زیاد می‌بینیم، برای که مال دوره‌ای از تاریخ
فرهنگ بشر هست که سیستم 12 تایی و 6 تایی اهمیت بیشتری پیدا می‌کرد احتمالاً و به اون دلیل در واقع این ستاره ششبر یکی از عناصری شد که تکرار شد در معماری و هنرهای دیگه ما تو تذهیب اونها همیشه هست. الان تداعی کردن این ستاره با یک جریان سیاسی این کاملا چیزی کاملا بی ربطه با هم. اما با این حال همینایی رو که من توضیح دادم وقتی که توی فیلم صحنه‌ای هستش که دارن میخوان بیان بیرون هی مشت میزنن به این در، گفته بودن که این شاید داره به سنت‌های ما بی‌احترامی میکنن به خاطر مشتی که میزنن، چیزی که واقعا تو ذهن من نبود. این یکی از مواردی که سر فیلم تلس یادم ایراد گرفته بودن که ما توضیح دادیم مثلا داستانا نیست و خوشبختانه مسئله‌ای نشد. اما میخوام بگم که این دانش اتفاقا در بعضی از کسانی که باید تصمیم بگیرن، در هم بنیاد مستضعفان چند نفری که نشسته بودن و فیلم رو دیده بودن قبل از اینکه بیاد ارشاد، توجهشون به همین چیزها جلب شده بود که حاکی از کمی دانششون داشت. طبعا وقتی که هر چیزی از روی کاغذ به مرحله بعد یعنی عینی شدن عبور بکنه، خب اون وقت یه تصور دیگری ممکنه به وجود بیاره. ولی هر چقدر ما در همون ابتدا کار رو با دقت بیشتری فکر کرده باشیم و ترسیم کرده باشیم، قاعدتاً واسه نتیجه نهایی خیلی فاصله نگیره، نباید چیز عجیب غریب بشه. یکی از لذت‌های من توی فیلمام اینه که چیزایی که کشیدم حالا زنده می‌بینم، حالا واقعی و عینی می‌بینم و این برام خیلی لذت بخش. مثلا تو کشتی آنجلیکا اولین باری که داروش از من این چمدونی رو که ساخته بودم، این لباسی رو که طراحی کرده بودم، کشیده بودم و دوخته بودیم، همه رو تنش کرد و وایساد عین همون طرحی بود که من کشیدم. این برای من خیلی لذت بخش بود. این که واقعا نه من معمولا غافلگیر نمیشم و جزو اون طراحی هم هستم که اعتقاد دارم سینما یک هنر خیلی سخت و پیچیده‌ایه برای ساخت، در نتیجه خیلی بداهه پردازی توش نمیشه کرد. هرچند که بعضی فیلمسازا خیلی معتقدن به بداهه و خلق در لحظن، مثلا عیاری از اوناست که وقتی میره توی صحنه تازه خب میدونه از قبل، ولی اون موقع است که واقعا دیگه نهایی میشه براش دیالوگاش، میزانسنش و ایده های جدیدتری تو ذهنش میاد. خب اینقدر آدم خلاقیه که بهتره همه کمکش بکنن، در همون لحظه از زیر سنگ هم شده یک چیزی رو فراهم کنن، شرایط رو مهیا کنن که اون ایده بتونه اون جرقه‌ای که تو ذهنش زده شده بتونه عینیت پیدا کنه. اما من اعتقاد دارم این استثناست. علل اصول بایستی به سیاق اون چیزی که در صنعت سینمای هالیوود مثلا هست، در صنعت سینمای ایتالیا بود یا تمام کشورهای پیشرفته دنیا، بایستی همه چی محاسبه بشه از قبل. همه چی بایستی حداقل در یک حوزه خیلی وسیع بایستی از قبل اندیشیده و فراهم شده باشه. به همین دلیل من طراحی میکنم، استوری بورد میکشم، در حالی که خیلی از کارگردانان نمیخوان، ولی من براشون استوری بورد میکشم که مطمئن بشیم که ما همین زاویه رو میخوایم، همین در واقع تصویر رو قراره بهش برسیم و از قبل همه چی رو فراهم کنم. یه خودم تو ذوقم میخوره وقتی که سر صحنه حالا یه کارهای دیگه میخوان بکنن، برای اینکه میگم کاش اینو زودتر میدونستیم که دقیق‌تر و بهتر انجامش بدیم. ولی نه، من این تجربه رو ندارم و فکر می‌کنم تسلیم شدن در مقابل این شیوه تولید گرفتاری‌های زیادی رو به وجود میاره. خیلی وقتا دعوا و مرافعه اصلا به وجود میاره سر صحنه که حالا تازه سر صحنه، مثلا این مثال خیلی پیش پا افتاده ولی تکرار شونده شاید، که طراح صحنه رو آماده کرده و فیلمبردار میاد و میگه این چرا رنگش اینجوریه، عوض کنیم، یا منابع نوری چرا اینجوریه، جابجا کنیم، یا کارگردانی که میاد میگه صحنه چرا اینجوری چیده شده، جابجا کنیم. این برای من اصلا غیر قابل تصوره. چرا نباید از قبل ما همین چیزا رو در موردش گفتگو کنیم؟ ابزار داریم، ما قدیما که فقط میکشیدیم، پرسپکتیوش رو بکشیم. الان که دیگه نرم افزارهای زیادی هستش و میتونیم کامل صحنه رو اصلا پریویزش رو ببینیم، یعنی از قبل تصویر کاملش رو ببینیم. ولی هنوز هم این اتفاق میفته. این حاکی از فقدان اون مناسبات حرفه‌ای درسته که ما در سینمامون داریم.
هیچ کدوم 100% نیست. یعنی شما در فیلم زندگی معاصر امروز ایران هم وقتی که طراحی می‌خوایم بکنیم به هر حال لباس عجیبی رو طراحی نمی‌کنیم. معمولاً لباس عجیب غریبی رو طراحی نمی‌کنیم. یه فیلم فانتزی باشه یا در فیلم‌های تاریخی به هر حال به یک اسناد تصویری میتونین ارجاع بدین. در نتیجه خیلی همه چی تخیلی نیست. تخیلی فقط برای فیلم‌های ساینس فیکشنه، فیلم‌های علمی تخیلیه، یا فیلم‌های فانتزیه که کاملا غیر واقعیه. ذات طراحی و به عنوان یک بیان گاهی تخیل رو ایجاب میکنه و اصلا بایستی اتفاق بیفته. مثلا تجربه‌ای که من دارم در سریال محاکمه، من بایستی سرپاس مختاری رو که رئیس پلیس زمان رضا شاه بود و مرتکب خیلی جنایت‌ها شده بود یا فرمان قتل خیلی از آدم‌ها در زندان داده بود، یکی از کاراکترهای اصلی اون سریال بود و صحنه دادگاه باستی می داشتیم و برای اون صحنه من بعد فکر کردم که چه لباسی بپوشه. سرپاس مختاری هم چه لباس نظامی شو داشت، در اونجا دیگه لباس نظامی نداره، خلع لباس شده و لباس معمول باشه. من این رو به نظرم رسید که ضد کلیشه رفتار بکنیم و به جای اینکه این شخص رو با یک لباس تیره‌ای و چیزی که حاکی از در واقع خبیث بودن این آدم هستش در طراحی لباس از این مدل تبعیت بکنیم، اتفاقا یک لباس سفید روشن تنش بکنیم، خیلی آراسته، تکان دهنده تر میشه تصویرش برای تماشاگر وقتی تو دادگاه داره با این ظاهر خیلی آروم و خوب در باره وقایعی صحبت میکنه که چقدر خشنن و چقدر غیر قابل توجیه. به نظر من این خیال پردازی من هستش که سعی میکنه که تصور کنه که اون در دادگاه چه لباس پوشیده، چون عکسی ندارم، عکسی ندیدم هیچ وقت از سرپاس مختاری در دادگاه، ندیدم. اگر میدیدم لابد اون کمک میکرد، ولی چون ندیدم من باید تخیل میکردم و خب لباس مدل همون موقع اصلا فقط با یک رنگ خاص سعی کردم به یک بیان از طریق طراحی هم برسم. اینو تو خیلی از کارام ناچار میشم که انجام بدم و فکر میکنم یعنی همه طراحا به هر حال در معرض انتخاب هستن. ما از بین مجموعه چیزایی که باید برای یک اکسسوار یا لباس یک رنگ انتخاب بکنیم، از این مجموعه کدوم رو انتخاب میکنیم؟ حتما چیزی در ذهنمون هست، اسمش حالا خیال بگذاریم، اسمشو معادلات ذهنی بذاریم برای اینکه فکر میکنه کدوم یکی از اینا بیان درستری میتونن داشته باشن برای یک مفهوم خاصی، معادل درستری به یک مفهوم مشخصی هن. پس سراغ اون باید بریم، اونو باید انتخاب. تصادفی نمیتونیم چیزی رو فکر بکنیم، چیزی هم از قبل تعیین شده نیست واقعا. همیشه ما در مقابل انتخاب‌های متعدد هستیم. خیلی آدم حرف گوش کنی نیستم. در هر زمینه‌ای اگر چیزی به نظرم برسه ملاحظه نمی‌کنم، نه اینکه بی‌ادبی بکنم، ولی نظرم رو میگم. میخوام بگم کسی به من یک بار این حرف رو نزده، ولی یه نفر با زندگیش اصلا به من این الگو بوده واسه من. اونم همون آراپیک باقراسریانی که من آورد مجله فیلم. قبل که مجله نگین رو می‌خوندم، تو مجله نگین قدیمی اگر شما ببینین همیشه یه طرحی هست که پایینش هم یه علامت ستاره داره. ابتدای صفحه اول مجله نوشته که طرحی که با علامت ستاره مشخص شده است کار پتروس کارامیان است. پتروس کارامیان همین آراپیک باقراسریان بود که این طرحا رو می‌کشید پست می‌کرد برای مجله نگین با آقای عنایت. هیچ وقت هم نمی‌رفت پول بگیره، اصلا برای پول این کارا رو نمی‌کرد، خودش اینو می‌فروخت. اون موقع کارمند کانون پرورش فکری بود، هم دوره کیارستمی بود. اولین انیمیشن کانون رو ساخت و جایزه گرفت، جایزه اولین فستیوال فیلم کودکان رو گرفت. آراپیک رو من از سال 54 که باهاش آشنا شدم و کنار همون تالار مولوی تالار عبید رو اینا میگذرون اداره میکردن، رفتارش رفتار عجیبی بود، رفتار خاصی بود. تو مطالبی هم که مینوشت گاهی این رو داشت و تو طرحاش هم اینو داشت. مثلا میگفتش که کاریکاتور یا طراحی مثل یک تیری میمونه که شما باید هدفگیری کنین و با دقت این رو به مرکز هدف بزنین. به همین دلیل باید خیلی ساده باشه، باید خیلی سبک باشه، حواشی نباید داشته باشه، تزیین نباید داشته باشه. اگر این رو هی زیادش بکنین، هی بهش چیزایی وصل بکنین، این نه تنها به هدف نمیخوره، جلو پای خودتون میخوره زمین، اینقدر سنگین میشه که منتقل نمیشه در واقع به مخاطب شما. این یه آموزه‌ای که در مورد اصلا خلق اثر هنری داره میگه دیگه. و اینو توی یکی از کاریکاتوراش اصلا همین تیر رو هم کشیده.
خیلی از این نوع رفتاراش که زبان زده همه بچهای اون نسل هست، از مرحوم کیارستمی که خیلی با هم دیگه رفیق بودن و با هم کار میکردن تا بقیه کسانی که در کانون اون زمان آراپیک رو میشناختن، همیشه شهره بود به این نوع رفتار. من فکر میکنم از اون خیلی یاد گرفتم، یعنی اون چیزی که من الان هستم در رفتار هنری خودم شاید، یا حتی در رفتار اجتماعی و روزانه خودم، به شدت تحت تاثیر آراپیک.